چه آمد بر سر اقوام و خیشان، که گردید جمعشان اینطور پریشان. چرا فامیله ها از هم جدایند، چرا مردم این حد بی وفایند. چرا خواهر ز خواهر می گریزد، برادر با برادر می ستیزد. چرا مهر و محبت کیمیا شد، رفاقت های دیرینه ریا شد. برای اغنیا هم لذتی نیست، فقیران را به جای عزتی نیست. به ظاهر خانه هامان کاخ شاه است، درونش یک جهان اندوه و آه است. در و دیوارها کاشی و سنگ است، ولی هر خانه یک میدان جنگ است. دیگر از بذل و بخشش ها اثر نیست، ز انصاف و مروت ها خبر نیست. عمو جان خاله جان دیگر نگوییم، برای مرگ هم در آرزوییم. یکی حج می رود سالی 2-3 بار، کنارش خواهرش نادار و ناچار. یکی با سود و اموال نزولی رود مکه به امید قبولی. یکی از کربلا و شام گوید، یکی از فخر بر اقوام گوید. یکی نازد به ماشین و به باغش، یکی باشد تکبر در دماغش. یکی وقتی به ماشینش سوار است، فقط مثل بتی از زهرمار است. دلم چند روزی به تنگ آمده، سعود را بگو وقت جنگ آمده. برارم دماری ز آل سعود، که تیره شود آسمان کبود. بیا همچو کوروش ز شام و حجاز، سعود را برانیم ز تاریخ باز. چگونه به فرزند کوروش جسارت کنی، ز پستی خود هم حکایت کنی. خدا گر بزرگ و توانگر بود، خودش صاحب ملک و اختر بود. همینجا کنار من و تو بود هموطن، مد مال و جانت به یک اهرمن. همین خاک ایران مگر از کجاست، شریف است پاک است و خاک خداست. هزاران یتیم است به این ملک ما، که بهتر بود از حج و کربلا. مد پول ایران به آل سعود، که صورت ما را کند او کبود. بجز از ریاست نباشد و بس، بجز از ریاست نباشد و بس. در این خاک هزاران حج است و بس. مکن این چنین کار مالت مبر، که حج را در خانه خود بخر. Oh